سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. دوست دارین حرکت یاد بگیرید؟ فرزین غاziparvar هستم، اموزش حرکت بریج یا امپول رو بهتون میگم. برای انجام این حرکت نیاز به انعطاف پذیری و قدرت بدنی دارید که من چند تا حرکت بدنسازی و کششی بهتون معرفی میکنم. حتما قبل از شروع تمرینات خوب گرم کنید. اول بریم سراغ حرکت بدنسازی. حالا میریم تمرینات کششی رو انجام بدیم. دقت کنید تو نقطه‌ای که فشار احساس کردید حرکت کنترل شده نگه دارید و فشار بیش از حد وارد نکنید. امیدوارم از این ویدیو مثل ویدیوهای قبلی خوشتون اومده باشه. مثل همیشه لایک و کامنت یادتون نره. ما رو سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.